ترک شماره 16 آقای هالو، شعرهای روزه، قرمز و آبی. حاج آقا رضای عالی پیام تشریف بیارن و شما را شاد کنن. کارت بلانش دارن که باید برایشون زیاد دست زد. میتونیم خواهش کنیم از بله، به استقبال ماه مبارک رمضان میریم و باز دوباره طبق معمول هر سال روزه گیرند و ریا بفروشند مردم زهد خر زهد فروش، تا نگویند ریا کرده فلان، روزه را خوردم و آبی هم روش. شنیدم در زمان خسرو پرویز، گرفتند آدمی را توی تبریز، به جرم نقض قانون اساسی و بعض گفتمانهای سیاسی. ولی آن مرد دوراندیش از پیش قراری را نهاده با زن خیش، که از زندان اگر آمد زمانی به نام من پیامی یا نشانی، اگر خودکار آبی بود متنش، بدان باشد درست و بیغلقش. اگر با رنگ قرمز بود خودکار، بدان باشد تمام از روی اجبار. تمامش از فشار بازجویی است، سراپایش دروغ و یاوه‌گویی است. گذشت و روزی آمد نامه از مرد، گرفتان نامه را بانوی پردرد، گشود و دید با حال و معابی، نوشته شوهرش با خط آبی: عزیزم عشق من حالت چطور است؟ بگو بی بنده احوالت چطور است؟ اگر از ما بپرسی خوب بشنو، ملالی نیست غیر از دوری تو. من اینجا راحتم کیفور کیفور، بساط عیش و عشرت جور و جور. در اینجا سینما و باشگاه است، غذا آجیل میوه روبراه است. کتک با چوب یا شلاق و باتوم، تماماً شایعاتی هست موهوم. هر آن کس گوید اینجا چوب دار است، بدان آن هم دروغ شاخدار است. در اینجا استرس جایی ندارد، درفش و داغ معنایی ندارد. کجا تفتیش های اعتقادی است؟ کجا سلول های انفرادی است؟ همه اینجا رفیق و دوست هستیم، چو گردو داخل یک پوست هستیم. در اینجا بازجو اصلا نداریم، شکنجه اعتراف عمرن نداریم. به جای آن اتاق فکر داریم، روش های بدی و بکر داریم. عزیزم حال من خوب است اینجا، گذشت عمر مطلوب است اینجا. کسی را هیچ کاری با کسی نیست، نشانی از غم و دلواپسی نیست. همه چیزش تماما بیست اینجا، فقط خودکار قرمز نیست اینجا. ممنونم.